تصور کن نیمه شب به آشپزخونه خونتون میری و میخوای یک لیوان آب بخوری. به محض روشن کردن چراغ چهره‌ای ترسناک به تو نگاه میکنه، چهره‌ای که از حاصل از یک موجود نیست، بلکه سنگ‌های کف آشپزخونه به شکل چهره‌های عجیب در اومدن. با ترس فوراً فرار میکنی و سعی میکنی که تا صبح بیرون از خونه بمونی. صبح که میشه به خونه میری و فکر میکنی که شاید دیشب خیالاتی شدی، ولی به محض ورود به آشپزخونه متوجه میشی که خیالی نبوده. چهره‌های عجیب در کف آشپزخونه تو حضور دارن. هر چقدر که تلاش میکنی که پاک بشن پاک نمیشن و فقط تغییر شکل میدن، از خنده‌های مرموز به خنده‌های ترسناک. اگر تو هم فکر میکنی یک داستان خیالی سخت، در اشتباهی. داستانی عجیب و مرموز که در سال 1971 در یک از خونه‌های اسپانیا رخ میده و هنوز هم اثبات علمی و دلایلی براش وجود نداره. پس برای دونستن این داستان تا آخر ویدیو با من همراه باش. آگوست 1971 روستای کوچکی به اسم بلمز دلا مورالدا در جنوب اسپانیا. ماریا گومز کامارا، زنی 52 ساله، مثل هر روز صبح وارد آشپزخونه میشه، اما اون روز یک لکه عجیب روی کف سیمانی آشپزخونه توجهش رو جلب میکنه. لکه که شبیه چهره یک مرد بود، ابروهایی خم شده، چشمایی که انگار با التماس نگاهش میکردن و دهانی نیمه باز، مثل کسی که وسط یک فریاد ناگهان متوقف شده. ماریا میترسه و فوراً سعی میکنه که چهره رو پاک کنه و فکر میکنه یک اتفاق عجیبیه که شاید کسی خواسته اذیتش کنه. از شوهرش و همسرش کمک میخواد که با یک سیمان ملات سیمانی اونو پر کنه و دقت کنه که کسی اشتباهی وارد خونه نشده باشه و کسی اونا رو اذیت نکنه. ولی ماجرا اینطوری نیست. بعد از اینکه اونا تمیز میکنن و ملات سیمانی میریزن، چهره عجیب و ترسناک دیگری برای در ظرف مدت کوتاهی ظاهر میشه. خبر این پدیده به سرعت توی روستا میپیچه. مردم برای دیدن چهره ها صف میکشن، اما داستان به اینجا ختم نمیشه. چهره نه تنها باقی موندن، بلکه تغییر شکل میدادن. امروز یک صورت مرد میانسال، فردا یک زن با لبخند محو، انگار که خونه آینه‌ای از ارواح سرگردان شده. ماریا گومز اشاره داشت که گاهی صداهای عجیبی توی خونه احساس میکنه. صدای خشخش تا صدای شکستن شیشه‌ای که واقعا نشکسته، صدای پرت شدن چیزی که هیچ چیز پرت نشده. بچه‌ها میگن که شبا نمیتونن بخوابن و حضور موجودات عجیبی رو احساس میکنن. ترس مردم باعث شد که پای محققان با ماجرا باز بشه. دانشگاه گرانادا تیمی از شیمیدان‌ها و روانشناسان رو به خونه فرستاد. اونا نمونه‌های از سیمان رو برداشتن و زیر میکروسکوپ بررسی کردن. هیچ اثری از رنگ یا مواد شیمیایی پیدا نشد و همه چیز معمولی بود. حتی یک گروه مستقل همون آزمایش رو تکرار کردن. نتیجه مشابه. این ماجرا برای محققان بسیار عجیب بود. همه چیز طبیعیه، ولی سیمان‌ها به طور عجیب و مرموزی تغییر شکل میدن. سیمانی که خشک شده چگونه میتونه تغییر شکل رو انقدر با جزئیات اعمال کنه؟ اما اوج ترسناک ماجرا زمانی بود که تصمیم گرفتن زیر کف خونه رو حفاری کنن. چیزی که پیدا شد همه رو شوکه کرد. استخوان‌های انسان‌ها و بقایای تعداد زیادی از موجودات به طور عجیبی زیر این خونه بود. بعضی از تاریخ‌دانان میگن که احتمالاً این خونه روی یک قبرستون ساخته شده. محققان تخمین زدن این خونه دقیقاً روی یک قبرستون قدیمی ساخته شده. یک قبرستان که بعضی از اسکلت‌هاش نشونه‌هایی از خشونت داشتن. مشخصه که اون افراد به طرز خشنی کشته شدن. آیا این چهره بازتاب روح‌های سرگردان اون افراده یا فقط یک اتفاق ساده و قابل توضیح علمیه؟ این اتفاق عجیب به قدری داخل رسانه‌ها زیاد شد که فرضیه‌های متعددی براش مطرح شد. فرضیه جعل. یک محقق گفت شاید خانواده از ترکیبات شیمیایی مثل نیترات و اکسید سرب استفاده می‌کنن تا چهره‌ها را بسازن، اما هیچ مدرک محکمی برای استفاده خانواده از این مواد داخل خونه خودشون وجود نداره. فرضیه روان انگیختگی. دکتر هانس بندر، روانشناس آلمانی، گفت شاید ماریا به طور ناخودآگاه و با انرژی ذهنی خودش روی سیمان‌ها اثر می‌ذاره. یعنی احساسات ماریا به شکل چهره‌ها ظاهر میشه. فرضیه ماورایی. برخی معتقدن ارواح افرادی که زیر این خونه دفن شدن از طریق این چهره‌ها تلاش میکنن پیامشون رو به دنیا برسونن. حالا از نظر شما کدوم یکی از این فرضیه‌ها به واقعیت نزدیک‌تره؟
ماریا گومز در سال 2004 از دنیا رفت، اما حتی بعد از مرگش چهره‌های جدیدی ظاهر شدند. تا امروز هیچ کس نتونسته دقیقاً توضیح بده این چهره‌ها چطور و چرا به وجود اومدن. آیا این فقط یک شوخی بزرگ بود، یک پدیده روانی، یا روح ارواح سرگردانی که زیر این خونه دفن شدن؟ پدیده چهره‌های بلمز مثل یک آینه از ترس‌های کهن انسانه. ترس از ناشناخته‌ها، از مرگ و از چیزی که شاید واقعاً اون بیرون ما رو تماشا میکنه. این داستان ترسناک تموم نشده و ماجراهای بیشتری هم راجبش وجود داره، ولی حالا نوبت شماست. نوبت شماست که کامنت بذارید و برای من بنویسید که نظر شما در این باره چیه و چه محتوایی رو علاقه دارید که برای شما بسازم. اگه لایک نکردید حتما لایک کنید و با سابسکرایب کردن این چنل شانس دیدن محتوای مرموز و عجیب و غریب رو به خودتون بیشتر بدید. دو طرف من 2 تا ویدیو میاد که با کلیک کردن روی اونها به شما قول میدم که هیچ وقت پشیمون نمیشید. پس تا ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.